درود به همه. دوباره برگشتیم با دهمین درس آموزش و مقایسه پریمیر و فاینال کات. تو این جلسه قراره اد کردن کلیپ ها داخل تایملاین و اینسرت کردن رو یاد بگیریم. با من ناصر فکور از استودیو اسپلایسر همراه باشید. بدون معطلی بریم سراغ فاینال کات. تو درس قبلی گفته بودیم که چجوری میتونید کلیپ ها رو سلکت و وارد تایملاین کنید. خب حالا اگه چند کلیپ رو با هم دیگه سلکت کنید، زمانی که میخواید اونها رو درگ کنید، آیکون ظاهر شده کنار موس به شما نشون میده که چه تعداد کلیپ رو سلکت کردید. به راحتی میتونید اونها رو درگ کنید و داخل تایملاین رها کنید. همچنین میتونید با درگ کردن یه فایل رو از داخل فایندر مستقیم وارد تایملاین کنید. میبینید که کلیپ وارد شده زیر مجموعه بخش کلیپ ها دسته‌بندی میشه. حالا اگه یک کلیپ رو درگ کنیم و روی کلیپ های داخل تایملاین رها کنیم، توسط این خط به کلیپ پایینی لینک میشه و از حالا به بعد زمانی که این کلیپ رو جابجا کنیم به صورت یک فایل گروپ شده با همدیگه جابجا میشن. و اگه یک کلیپ رو درگ کنیم و روی این کلیپ نگه داریم، آیکونی که کنار موس به نشانه مثبت سبز رنگ نشون داده میشه به معنی ریپلیس کردن یا جایگزین شدن کلیپ انتخاب شده روی این کلیپ. با رها کردن اون گزینه‌های مختلفی برای ریپلیس کردن ظاهر میشه که درس مختص خودشو داره. اما بریم سراغ اینسرت کردن کلیپ ها داخل تایملاین. اگه پلی هدتون رو مثلا بین دو تا کلیپ قرار بدین و بعد یک کلیپ رو داخل پنجره براوزر سلکت کنید، میتونید با زدن شورتکات W این کار انجام بدید و یا با کلیک کردن روی آیکون اینسرت. میبینید جایی که پلی هد قرار داره کلیپ اینسرت میشه و مابقی به جلو هل داده میشن. با زدن شورتکات کامند مثبت تایملاین رو در اصطلاح زوم کنید. حالا این بار پلی هد رو وسط یک کلیپ قرار بدیم و بعد دوباره یک کلیپ رو سلکت کنید و با زدن شورتکات W اینسرت کنید. میبینید از جایی که پلی هد قرار داشت کلیپ کات شد و کلیپ جدید بین اونها اینسرت شد و مابقی رو به جلو هل داد. حالا شاید بخواید کلیپ ها به هم نچسبن و یه فضای خالی یا در اصطلاح یه صفحه مشکی بین دو تا کلیپ داشته باشین. برای این کار باید گپ بسازید که میتونید با رفتن به منوی ادیت، بخش اینسرت جنریتور و انتخاب گپ یا با زدن شورتکات آپشن W این کار رو انجام بدید. اما گزینه دیگه ای که داخل بخش اینسرت جنریتور هست، یعنی پلیس هولدر، با زدن شورتکات کامند آپشن W یا با کلیک کردن روی اون میتونید یه پلیس هولدر ایجاد کنید. یه توضیح کوچیک راجع به یکی از کارایی‌های پلیس هولدر بهتون بدم. امکان داره شما یه پلانی رو بعداً فیلمبرداری کنید که بخواید اندازه اون از حالا توی تدوین شما مشخص باشه و بعد از اینکه ضبط کردین اون رو بیاید درگ کنید و ریپلیس کنید داخل تایملاینتون. برای این کار میتونید یه پلیس هولدر ایجاد کنید، اندازه اون رو مشخص کنید یا با سلکت و کلیک کردن روی این گزینه تنظیمات اون رو تغییر بدین. مثلا اندازه نمای اون رو به مدیوم شات تغییر بدین، تعداد افرادی که قرار داخل شات وجود داشته باشن و مرد یا زن بودن اون رو و تنظیمات دیگه ای. بعد زمانی که کلیپ رو ضبط کردین کافیه که اون رو از داخل پنجره براوزر درگ کنید و با نگه داشتن روی اون ریپلیس کنید. می‌بینید که نرم افزار به راحتی با اون تایمی که شما از قبل تعیین کرده بودین کلیپ رو جایگزین میکنه. ریپلیس کردن روی گپ و کلیپ های دیگه مثلا تایتل یا کلیپ صوتی هم انجام پذیره. مثلا دوباره یک کلیپی رو روی گپ نگه می‌داریم و بعد به راحتی اون رو ریپلیس میکنیم. حالا یک کلیپ صوتی رو امتحان میکنیم، مثلا یه بخش از این رو با زدن شورتکات آی و او انتخاب میکنیم و با درگ کردن و نگه داشتن روی کلیپ قبلی کلیپمون رو ریپلیس کنیم. اینم از اد کلیپ و اینسرت اونها داخل تایملاین. بریم سراغ پریمیر. تو درس قبل درگ کردن کلیپ ها داخل تایملاین رو آموزش داده بودیم. میتونید با نگه داشتن کامند چند کلیپ رو سلکت کنید و با درگ کردن اونها رو وارد تایملاین کنید. حالا بریم سراغ اینسرت کردن کلیپ ها داخل تایملاین. روی کلیپ دابل کلیک کنید تا در پنجره سورس باز بشه. میتونید با زدن شورتکات آی و او بخشی از کلیپ رو انتخاب کنید، پلی هد رو اونجایی که میخواین اینسرت بشه قرار بدین و بعد با کلیک کردن روی آیکون اینسرت یا زدن شورتکات کاما کلیپمون رو اینسرت میکنیم. میبینید مشابه فاینال کات کلیپ اینسرت شده مابقی کلیپ ها رو به جلو هل میده. با زدن شورتکات منفی میتونید تایملاینتون رو زوم بک کنید. میتونید با کلیک کردن روی این بخش و درگ کردن موس به چپ یا راست اندازه زمانی نمایش کلیپ ها رو تعیین کنید. این کار برای اینه که با دقت بیشتری بتونید اون بخشی که میخواید رو انتخاب کنید. با کلیک کردن روی پلی هد پنجره سورس میتونید با سرعت بیشتری تصویرتون رو مرور کنید.
اگه موس رو روی این آیکون ها نگه دارید، کارایی اونها رو به شما توضیح میده. با کلیک کردن روی این گزینه در واقع همون عمل اینپوت کردن که با شورتکات آی استفاده میشه رو انجام میدید. دوباره میتونید پلی هد رو به یه محدوده زمانی دیگه انتقال بدید و بعد میتونید با کلیک کردن روی این گزینه یا زدن شورتکات او اوتپوت رو مشخص کنید. با کلیک کردن روی این گزینه پلی هد به اینپوت یا ابتدای محدوده انتخاب شما برمیگردن و با کلیک کردن روی این گزینه به انتهای اون میره که شورتکات اون شیفت او و برای برگشتن شیفت آی هست. برای پاک کردن محدوده انتخاب شده میتونید روی اون راست کلیک کنید و کلیر این ان اوت رو بزنید. برای پلی کردن کلیپ میتونید روی این گزینه کلیک کنید یا از شورتکات اسپیس استفاده کنید. با کلیک کردن روی این گزینه پلی هد به صورت یک فریم به عقب برمیگرده و این گزینه یک فریم پلی هد رو به جلو میبره که شورتکات هاش روی کیبورد فلش سمت چپ و فلش سمت راست هستن. با این کار با دقت بیشتری میتونید اون محدوده زمانی که میخواد رو انتخاب کنید و همچنین میتونید با نگه داشتن شیفت و فلش جلو تصویر رو پلی کنید یا به سمت عقب با نگه داشتن شیفت و فلش عقب. برای این کار میتونید از شورتکات L استفاده کنید، اما تفاوتش اینجاست که سرعت پلی شدن کلیپ 2 برابر میشه و همچنین با زدن شورتکات J کلیپ به سمت عقب پلی میشه و مشابه شورتکات L با زدن تعداد دفعات بیشتر سرعت اون هم بیشتر میشه. این شورتکات ها داخل تایملاین هم به همین صورت عمل میکنن. با کلیک کردن روی این بخش تایملاین رو انتخاب کنید و بعد L رو بزنید. میبینید که پلی هد به جلو داره پلی میشه، ولی با زمان طبیعی اگه دوباره اون رو بزنید سرعتش بیشتر میشه. همچنین با زدن شورتکات J تصویر به صورت معکوس پلی میشه و با تعداد دفعاتی که شورتکات J رو میزنید سرعت اون بیشتر و بیشتر میشه. این هم از اد و اینسرت کردن کلیپ ها داخل تایملاین پریمیر. اگه ما رو سابسکرایب نکردید همین الان این کار رو انجام بدید و ویدیوهای ما رو با دوستانتون که به این حرفه علاقه‌مندن به اشتراک بذارید. لایک و کامنت فراموش نشه و برای اطلاع از ویدیو جدید زنگوله رو بزنید.